میگن یه آقایی با دوچرخه رسید به خط مرزی. مرزبان گفت با خودت چی داری؟ گفت یه کیسه. مرزبان داخل کیسه رو گشت و جز شن چیزی ندید. این قصه یکی دو بار دیگه عیناً تکرار شد تا اینکه مرزبان گفت پس تو داری قاچاق شن میکنی؟ از این به بعد هر بار که مرد با دوچرخه و کیسه شن به مرز میرسید، مرزبان کیسه شن رو روی زمین خالی میکرد و بهش میگفت حالا برو. این قصه 3 سال هر هفته تکرار شد تا اینکه دیگه از مرد خبری نشد. یه روز مرزبان مرد رو داخل شهر دید و بهش گفت تمام اون 3 سال به تو مشکوک بودم ولی هیچ وقت نتونستم مچتو بگیرم. تو چی قاچاق میکردی؟ قاچاقچی لبخندی زد و گفت دوچرخه. من هر بار با یه دوچرخه جدید می اومدم ولی تو هر بار به کیسه شن توجه میکردی. این حکایت همه ما تو زندگیه. نذار توجه به چیزی که خیلی تو چشمه حواس تو رو از مسائل با اهمیت زندگی پرت کنه. نذار لکه های صورتت حواس تو رو از این که بدن سالمی داری پرت کنه. نذار این که ماشین مدل بالایی نداری حواس تو رو از این که همسر و بچه های خوبی داری پرت کنه. نذار این که چهره خیلی جذابی نداری حواس تو رو از این که انسان مهربونی هستی پرت کنه.